یک هفته بعد با گروه تازه‌ای از خبرنگاران به سمت اردوگاه راه افتادند. گزارشگرانی از کشورهای مختلف از جمله تیمی از کانال 2 تلویزیون فرانسه او را همراهی می‌کردند. فیلیپ شاتنای گزارشگر فرانسوی از شارما خواست به عنوان مترجم دقایقی با او همکاری کند. واکنش بچه‌های رومادی این بار هم نسبت به ورود شارما و همکارانش سرد بود. تکلیف آنها برابر خبرنگاران روشن بود. سکوت. شارما و خبرنگارها وارد آسایشگاه 19 شدند. وقتی که یه سری سوالات پرسید و جواب نگرفت، زود هم بلند میشد. دوباره می نشست یه جای دیگه، باز یه چند تا سوال میپرسید، باز بلند میشد. و شاید بگم هر نشست و برخاستیش یه 2 دقیقه 3 دقیقه یا چند دقیقه بیشتر طول نمیکشید. دیگه اینا تقریبا مصاحبهشون رو تموم شده میدونستن. یهو همین خانومه یهو دوباره مجدد برگشت و به ته آسایشگاه و بچه‌های نگاه که صاف هم نگاهش افتاد به چشمون. یک باره یک پسر که من اونجا گفتم گفت که من با زنها که معمولا مسلمان نیستند و بی حجاب هستند من نمیتونم حرف بزنم. اینقدر حرف زدن کار دارید؟ بله؟ با شما سوال بکنه جواب بده؟ ما که حجاب شما هست کنید جواب شما میدید؟ بله؟ خاطر اینکه مسلمانی بعد این کسی چیش بشه بی حجاب بیفته. این اصلا به من چه میگه؟ من که هندی بودم و یک زن دوتا بچه داره و اینجوری که من در ایران هیچ کس به من اینجوری نگفته بود، چه جوری این میتونه که به من تحقیر داد؟ بابا من خواهر هستم، از چه لحاظ من زن هستم؟ آخه چرا هیجان رو نفسی کردید؟ سعی کرد یه جوری تفره بره، ولی وقتی اصرار ما رو دید و خودش هم انگیزش زیاد بود که مصاحبه بگیره، گفت حالا من هیجان از شما مصاحبه گفتم آره، مثلا ایشون هم هیجانش رعایت کرد و بعد شروع کرد از من سوال پرسیدن که خب اجازه میدهید که من حجاب سر میکنم و شما جواب بدهید؟ نه ها؟ اوکی خب باشه حالا جواب بدهید. چند سال دارید؟ جواب بدهید. 16 سال 16 years. And از کدوم شهر هستید؟ اصفهان. From اصفهان. How long was he the besiege? چقدر شما در بسیج بودید؟ 3 سال. اینا رو جواب دادم و رسید به سوال سیاسی که دیگه حالا از این به بعد دیگه مجاز نبودم جواب بدم، نبا جواب میدادم، باید میگفتم من اسیرم و خبر ندارم. که ایشون پرسید وقتی که آقای خمینی گفتن که این بچه مال ما نیست، ما نمیگیریم، شما چه فکر دارید آقا؟ گفت خانم این سوال شما خیلی سیاسی هست. من نظر بر این حرف بزنم چون به سوال سیاسیه و اون رهبر من هر کاری اون گفت، اون گفت برید ما میریم و فاس هر چون بریم. عقیده شما چی هست که شما اینجوری اسیر شدید و رفتید به اردش و به راه اینجوری که اینجا بسر میبرید؟ عقیده چه بود؟ عقیده ما اسلام بود، خاطر اینکه اسلام در خطر بود و ما وظیفه خودمون رسیم که از اسلام خودمون دفاع کنیم. شما میخواهید که جنگ تمام میشه؟ آتش بس میخواهید؟ ما نه، ما پیروزی حق بر علیه باطل میشه. سلام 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 آره ما گفتیم که خودکار میخواییم، تونستیم باش کلی دعا بنویسیم، کلی مطلب بنویسیم. این کسی بغل دستید کیه؟ این ابوالفضل بود. نه این نشان دارم فهمیدم مهدی چند تا چیزی دروغ میگه. سن کم هست ولی اشاره میکرد مرده. مهدی طهانیان روز پنج شنبه اول شهریور 1369
پس از تحمل 8 سال و 5 ماه و 13 روز اسارت و 6 سال پس از مصاحبهش با ناصر شارما به وطن برگشت. پس از بازگشت به ایران به تحصیل پرداخت و موفق به دریافت لیسانس علوم سیاسی و فوق لیسانس علوم قرآن و حدیث از دانشگاه تهران شد. او با همسر و 2 فرزندش در تهران زندگی میکنه. کسی که در اینجا هست یک کمی بولی هر کی بود هر کی بود دستشو بالا بگی دست بالا شلوارمونم آقا هر کی تو اکی دستشو بگیره بالا من خجالت میکشم سر پایین نبی‌الله چی فکر میکردی الان من با این بچه ها چجوری با من برخورد میشه یا من چجوری برخورد میکنم چجوری میبینه میسون ببینید من خیلی خوشحال هستم که شما با هم دعوا نکردید.